دخترم خجالتیه، اصلا نمیتونه برای خودش دوست پیدا کنه. پسر منم اصلا اجتماعی نیست، اصلا وارد هیچ جمع و گروهی نمیشه. من که اصلا نمیدونم مشکل بچم چیه که اینقدر دور از اجتماع است. یکی میگه درونگراست، یکی میگه خجالتیه. موندم واقعا چطور باید مهارت‌های اجتماعی رو در اون بالا ببرم. دغدغه خیلی از ما والدین که این روزها ذهنمون رو به خودش درگیر کرده و نمیدونیم چطور به فرزندمون کمک کنیم تا وارد اجتماع بشه. اگه شما میخواین یک بار برای همیشه مشکل واقعی فرزندتون رو که دور از اجتماع و منزوی هستش رو بفهمید و بتونید بهش کمک کنید تا مهارت‌های اجتماعی اون رو بالا ببرین، دیدن این ویدیو رو از دست ندید. من توی این ویدیو اول میام بچه‌ها رو دسته‌بندی میکنم تا بفهمم مشکل واقعی بچه‌های منزوی و دور از اجتماع چیه. بعد با تناسب اون نوعی که درش قرار دارن راهکارهای خیلی عالی رو بهتون معرفی میکنم که با به کار بردن اونها میتونید به مشکل منزوی بودن و دور از اجتماع بودن فرزندتون پایان بدین و مهارت‌های اجتماعی رو در اون حسابی تقویت کنید. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. بسیار خوب، همونطور که گفتم دوستای خوبم، اول بریم سراغ دسته‌بندی بچه‌ها به دو تا گروه اصلی خجالتی و درونگرا تا بفهمیم مشکل واقعی دور بودن اونا از اجتماع چیه، تا بعد از دونستن مشکلشون بتونیم براشون راهکارهای خیلی خوبی ارائه بدیم و کمکشون کنیم تا مهارت‌های اجتماعی اونا رو تقویت کنیم. کودک درونگرا کودکی هستش با ویژگی‌های اخلاقی منحصر به فرد خودش که از قرار گرفتن در جمع و شلوغی گریزون و فراریه. اما بچه خجالتی با خصوصیات اخلاقی بچه‌های برونگراست و فقط مشکلش از بودن در جمع این هستش که دچار احساس خودکمبینی و اضطراب میشه. بچه‌های درونگرا بعد از اینکه یه مدتی توی جمع‌های شلوغ و پرهیاهو قرار بگیرن نیاز به خلوت و تنهایی خودشون دارن و از شلوغی خسته میشن. اما بچه‌های خجالتی تازه بعد از اینکه مدتی توی جمع شلوغ قرار گرفتن خجالتشون میریزه، اضطرابشون کم میشه و تازه با محیط احساس راحتی و خوشحالی بیشتری میکنن. بچه‌های خجالتی برای ورود به جمع نیاز به کمک و حمایت دارن. اما بچه‌هایی که درونگرا هستن نیاز به کمک و حمایتی برای ورود به جمع ندارن، چون در واقع این خودشون هستن که دوست ندارن وارد جمع بشن. بچه‌های خجالتی اعتماد به نفس پایینی دارن و بچه‌های درونگرا عزت نفسشون پایینه. به اینجا که رسیدیم باید یکم ذره‌بینمون رو ببریم جلوتر و عمیق‌تر نگاه کنیم. ببینیم که آیا فرزند ما دچار کمبود عزت نفسه یا اعتماد به نفسش که مشکل داره. من قبلا 2 تا ویدیو در داخل کانال قرار دادم، یکی در مورد راه‌های افزایش عزت نفس و دیگری در مورد بالا بردن اعتماد به نفس. با مراجعه به اون 2 تا ویدیو اول از همه میتونید فرق بین عزت نفس و اعتماد به نفس رو بفهمید و بعد به صورت کامل بررسی کنید ببینید که بچه شما جزو کدوم دسته محسوب میشه. با این حال اگر بخوام به صورت خلاصه اینجا مطرح کنم باید بگم بچه‌هایی که اعتماد به نفس پایینی دارن از قرار گرفتن و وارد شدن به کارهای گروهی و تیمی و جمعی ممانعت میکنن و خجالت اینو دارن که اگر که اشتباهی بکنن ممکنه مورد قضاوت از طرف بقیه قرار بگیرن، برای همین از وارد شدن به جمع خودداری میکنن. اما بچه‌هایی که عزت نفس پایینی دارن برای وارد شدن به کارهای تیمی مشکلی ندارن. منتها مسئله این هستش که هیچ ابتکار و خلاقیتی از خودشون ندارن و همیشه مطیع و فرمانبردار هستن. این بچه‌ها اکثرا از طرف همسن و سالای خودشون حتی ممکنه مورد زورگویی و قلدری قرار بگیرن. مورد بعدی این که بچه‌هایی که اعتماد به نفس پایینی دارن همیشه از اینکه کاری به عهده‌شون قرار بگیره دچار اضطراب و نگرانی میشن، چون فکر میکنن که از عهده انجام اون کار بر نمیان و حتی اگر اون کار رو به سرانجام هم برسونن بازم دائما فکر میکنن و تو اضطراب و استرس هستن که نکنه اون کار رو به درستی انجام نداده باشن. اما بچه‌هایی که عزت نفس پایینی دارن بیشتر خجالتی هن و اصلا از وارد شدن به جمع و ارتباط برقرار کردن با همسن و سالای خودشون هم حتی خجالت میکشن. خب
حالا بعد از این دسته‌بندی اولین کاری که شما باید بکنید اینه که یه قلم و کاغذ بردارید و چیزهایی رو که گفتم یادداشت کنید و بعدم خصوصیات اخلاقی فرزندتون رو روی کاغذ بنویسید تا ببینید که جزو کدومی که از دسته‌هایی که مطرح کردیم قرار میگیره. اینطوری با شناخت بهتر خصوصیات و ویژگی‌های اخلاقی فرزندتون میتونید از راهکارهای متناسب با خودش استفاده کنید و بهترین کمک رو بهش بکنید. حالا بریم سراغ ارائه راهکار. 6 تا تکنیک خیلی عالی وجود داره که برای هر فرزندی در هر سنی جوابگوه و اگر شما اونها رو به کار ببندید و حداقل روزی 3 تاشو با فرزندتون اجرا کنید، به شدت میتونید تو بالا بردن مهارت‌های اجتماعی اونها در زمان کوتاه بهشون کمک کنید. تکنیک اول، با فرزندتون 3 نوع مدل گفتگوی روزانه داشته باشید. گفتگوی توصیفی، گفتگوی انعکاسی و گفتگوی احساسی. در گفتگوی توصیفی سعی کنید راجع به جزئیات با فرزندتون صحبت کنید. یعنی جزئیات مسائل رو ازش بپرسید و هر جا که اون کلمه کم آورد یا اصطلاح کم آورد به شما بهش کمک کنید. مثلا ازش بپرسید که مامان معلم تو چه شکلیه؟ یا معلم چطوری صحبت میکنه؟ مثل عمو تون حرف میزنه؟ مامان دوست چی پوشیده بود اون روز؟ مامان جون از اینکه دوست این حرفو به عزت خوشحال شدی، میشه به من بگی چه احساسی داشتی؟ این مدل گفتگو میشه گفتگوی توصیفی، یعنی فرزند شما برای شما توصیف میکنه راجع به جزئیات و شما فقط موقعی که کلمه و اصطلاح کم میاره همونطور که گفتم بهش کمک میکنید. گفتگوی انعکاسی یعنی چی؟ یعنی که شما بشینید و فرزندتون رو بهش اجازه بدید تا به صورت کامل برای شما صحبت کنه و شما بیشتر شنونده باشید. البته با چشمانی باز و گوشای شنوا تا فرزندتون این احساس دلپذیر رو در خودش حس کنه که واقعا حرف زدن اون تاثیرگذاره و مخاطب رو جذب کرده. اینطوری هستش که علاقه‌مند میشه به گفتگو کردن با شما. مورد سوم گفتگوها گفتگوی احساسی هستش. یعنی فرزندتون صحبت میکنه و شما احساس اون رو با توصیف کردن درک میکنید. حالا چطور؟ مثال میزنم. آها، یعنی مامان تو از طرز نگاه معلم ترسیدی؟ آها، یعنی تو از این که این حرف رو به دوستت بزنی خجالت کشیدی؟ آره مامان، منم وقتی همسن تو بودم خجالت میکشیدم این حرف رو مثلا به همسن و سال خودم یا به دوست صمیمیم حتی بزنم. آها، از اینکه دوستت خوراکیشو به تو نداد تو ناراحت شدی؟ این مدل گفتگوی احساسی میتونه به برقراری ارتباط فرزندتون با شما و همینطور بالا بردن مهارت‌های اجتماعی اون خیلی کمک کنه. تکنیک دوم این هستش که به فرزندتون استفاده درست از زبان بدن رو یاد بدید. در واقع برای برقراری یک مهارت اجتماعی بالا استفاده از زبان بدن خیلی تاثیرگذاره. یعنی با رفتار خودتون به عنوان الگو بهش نشون بدین که وقتی با یک نفر میخواد ارتباط کلامی برقرار کنه میتونه از زبان بدنش هم استفاده کنه. وقتی با کودکتون صحبت میکنید به چشمانش نگاه کنید. وقتی داره با شما حرف میزنه کاملا سراپا بهش گوش کنید. سرتون رو به موبایل و خوندن روزنامه و انجام یک کار دیگه بند نکنید که فقط گوش شما شنوا باشه. از حالات صورتتون برای بیان احساسی که در مقابل حرفش دارید استفاده کنید. یعنی خوشحالی، تعجب یا ناراحتی خودتون رو از چهرهتون به فرزندتون نشون بدید تا اونم یاد بگیره از زبان بدنش استفاده کنه. استفاده از زبان بدن خصوصا برای بچه‌هایی که مورد زورگویی و ظلم از طرف همسن و سالای خودشون قرار میگیرن خیلی موثره، چون اونا با استفاده از این حالت‌ها میتونن تا حد زیادی از خودشون دفاع کنن. دوستای خوبم، قبل از اینکه برم سراغ ارائه تکنیک سوم، اگر تا اینجا از ویدیو لذت بردین خوشحال میشم که ویدیو رو لایک کنید. تکنیک سوم استفاده از کنترل تون صدا هستش. به فرزندتون یاد بدید که هرگز با صدای بلند صحبت نکنه و هرگز چیزی رو با فریاد از کسی نخواد. و برای اینکه این رو واقعا یاد بگیره شما باید به عنوان الگو خودتون بارها و بارها این رو جلوش انجام بدید. وقتی میخواید فرزندتون رو صدا کنید یا ازش درخواستی بکنید فریاد نزنید، بلکه نزدیکش برید و با آرومی باهاش صحبت کنید تا فرزندتون شما رو به عنوان الگو ببینه و این خصوصیت در اون پرورش پیدا کنه.
تکنیک چهارم احترام گذاشتن و احترام دیدن. برای این مورد باید 2 نکته خیلی مهم رو به فرزندتون آموزش بدید. اول اینکه برای داشتن یک مهارت ارتباطی خوب و برقراری رابطه با بقیه افراد باید حتما به اونا احترام بذارید. مورد دوم این هستش که از طرف هر کسی میخواد کوچیک باشه یا بزرگ باشه مورد بی احترامی قرار گرفت بدون هیچ برخوردی اون نفر رو ترک کنه و باهاش ارتباطش رو قطع کنه تا فرد مقابل متوجه بشه که کودک یا اون نفری که باهاش روبرو شده از رفتار ناشایسته که کرده ناراحت شده. برای این مورد هم باز باید شما به عنوان پدر و مادر اولین الگوی فرزندتون باشید. فکر نکنید که با رفتار مؤدبانه داشتن یا محترمانه با بقیه رفتار کردن چیزی هستش که فرزند شما با نصیحت و سرزنش و ملامت یاد میگیره. نه، برعکس، بعضی از چیزها مثل این قضیه واقعا چیزهایی هستش که بچه‌ها باید تو رفتار بزرگترا ببینن. اگر شما سوال کنم که خودتون به عنوان پدر و مادر با فرزندتون محترمانه رفتار میکنید یا نه، چه پاسخی میخواهید بدید؟ آیا شما در رفتار خودتون به فرزندتون نشون دادین که باید با احترام رفتار کنه و احترام ببینه؟ خوشحال میشم که نظراتتون و تجربیاتتون رو در این مورد با من در کامنت به اشتراک بگذارید. تکنیک پنجم این هستش که از فرزندتون نظرسنجی و نظرخواهی کنید. یعنی در طول روز به بهانه‌های مختلف نظرش رو راجع به مسائل مختلف زندگیتون سوال کنید. این باعث میشه که حس ارزشمندی در اونها شکوفا بشه و اعتماد به نفسشون بره بالا. به خصوص برای بچه‌هایی که خجالتی هستن به شدت راه حل هستش. مثلا ازش بپرسید که مامان نظرت چیه راجع به برنامه آخر هفتمون؟ یا مامان به نظر این لباس به من میاد؟ این تابلو رو کجا بزنیم به نظر تو بهتره؟ این یکی از بهترین تکنیک هایی هستش که همونطور که گفتم علاوه بر بالا بردن اعتماد به نفس به بچه‌های خجالتی کمک میکنه تا کم کم یاد بگیرن بدون خجالت نظر خودشون رو توی جمعم اعلام کنن. و در نهایت آخرین تکنیکی که خیلی عالیه و به خصوص برای بچه‌های سن پایین‌تر که هنوز کوچیک هستن خیلی جوابگو هستش، اینه که کتاب قصه هایی با مضامین مهارت‌های اجتماعی، دوستیابی و قرار گرفتن تو جامعه تهیه کنید و بخونید. باور کنید بچه‌ها فراتر از چیزی که شما فکر کنید از قصه ها چیزی یاد میگیرن و خودش رو به جای شخصیت‌های اصلی داستان‌ها قرار میدن. کتاب‌هایی با مفاهیم دوستیابی یا حس خوب بودن تو جامعه به اونها احساس ارزشمندی رو القا میکنه و میتونن همونطور که گفتم با جایگذاری خودشون به جای شخصیت‌های داستان کم کم بر احساس ترس خودشون از حضور در اجتماع غلبه کنن. یک پیشنهاد خیلی خوب که در این زمینه براتون دارم کتاب‌های فرانکلین از مجموعه انتشارات نردبان هستش که به شدت در بالا بردن مهارت‌های دوستیابی و قرار گرفتن تو جامعه برای بچه‌ها کتاب‌های خوبیه و سعی کنید تهیه کنید و بارها براشون اونها رو بخونید. دوستای خوبم اگه از ویدیو لذت بردین ویدیو رو لایک کنید و با سابسکرایب کردن و فشار دادن زنگوله از انتشار ویدیوهای جدید مطلع بشید. مثل همیشه به امید داشتن روابطی قرین از شادی، همکاری و توازن بین والدین و فرزندان.